تا محمدی آقا این نامه ما اومدیم از مرکز اصول در واقع این سوال رو بکنیم که در رابطه با این عکس کنهای قدیم عکس یا منابعی دارن که در اختیار اون بزنن. این الان نگاه کنید این نامه به آقای زاهدی. خب آقای زاهدی هم هیچ دستوری روی نامه ندادن. دیروز ما موافقت شدیم. بله ببینید منم بودم حاج آقا تو جلسه‌ای که من خودم باشون داشتم با شما صحبت با آقای مهندس زهرابی صحبت کردم. من تا این مراتب شما که خودتون اداری این دیگه این فردا اگه اتفاقی پیش بیاد میگن آقا ما که دستوری نداریم باید برین خدمت رئیس سازمان دستور کتبی ایشونی بگیریم. آقایون نمیخواد بیان شما خودتون زحمتش بکشید. آقایون میاد تشریف داشتن بهشون چایی هم میدید. شما تشریف برید پیش آقای زهرابی پیش آقای زاهدی دستور آقای زاهدی یا دستور آقای قیصری رئیس روابط ما رو بگیریم بیاریم من در خدمتتون هستم. دو تا بزرگوار هم اینجا تشریف داشته باشن ترجمه کنیم بهشون چایی هم میدیم تا اینکه مشکل قانونی بشه. ببینید که بالاخره این اداره است و اداره هم که اصلا قانون و سلسله مراتب در خدمتتون هستم. نه آقایون باشن نه مشکل نداره برام آقای قیصری آره نامش من ارسال کردم از طریق اتوماسیون اداریمون ارسال کردم به مرکز اسنا که همکاری داشته باشه. قبلا هم توی اتوماسیون بود. آره قبلا که الان به من گفتن تو اتوماسیونه که ما اتوماسیون رو باز کنیم نامشون هست. این مداری سخته که شما بخواید از عکسای ما فیلم برداری کنید. نه شما اصلا کار ما همینه. یعنی ما این اگر شما میخوان رو عکس زوم بشین یعنی ایشون که به عنوان فیلم بردار میخواد رو عکس زوم بشه که نه. ولی اگر میخوان از کل عکسای ما یک شمایی داشته باشین ما حرفی نداریم هیچ مشکلی هم نداره. ولی اینکه بخوان خود روی عکس زوم بشین بعد از روش باز چاپ بشه او آقا اینو خودشون استاد فیلم برداری و عکاسی هستن که بعد از روش باز از روی عکسای ما چون عکسای ما منحصر به فرده توجه می‌فرمایید اجازه نمیدیم حقیقتش به کسی که بیاد از عکسای ما فیلم برداری یا عکاسی بکنه. به هر حال اینو باز فردا چاپ میشه میدونین که این زوم بشین روی عکسامون که نه. این عکس‌ها پس در اختیار کی قرار داده میشه محققین ترجمه کنید. منتها شما دوربینتون روشنه میخوان عکس اینجوری بزنین جلوی دوربین عکسشو بگیریم. ولی میگم آقا من این قطعه عکسی که دارم اینو خریدم نه من آستانه اوس خریده به چه مکافاتی همون آقایی که اینجا نشستن این عکس میارن برای ما توجه کردین و به چه مکافاتی ما اینا داریم نگهداری میکنیم آماده سازی کردیم تا حالا در اختیار محققین قرار میدیم. عکسش که در اختیار محققین قرار نمیدیم. سلام علیکم خسته نباشین. هستن آقای سوزنچی یک زحمت بکشیم بیان تو اتاق ما بیان. خیلی متشکرم. خداحافظ. آقای سوزنچی آقایون یه فیلم مستندی دارن میسازن. خب عرضم بزرگتون که از عکس‌ها فیلم برداری نکنن. یعنی عکس بذارین اینجا که آقا دوربینشون رو زوم کنن روش فیلم برداری نکنن ولی شمایی از عکس‌ها میخوان بگیرن از دور طوری که نتونن فردا چاپ بشه مشکلی نداره. هر چی بگین آقایون ضبط میکنن از تصویر شما رو میگیرن. فردا کار دست خودتون ندین دست ما هم ندین. پس از عکس‌ها چی نگیرن آقایون. شاتل نگیرن. ما این عکس‌ها از تو کامپیوتر به شما نشون بدیم مشکلیه یا نه میخوان؟ نه نمیخواد فیلم برداری. یعنی از عکس فیلم برداری شما میخوان فایل رو باز کنید.
چون من گفتم اول با آقای سوسنچی صحبت بکنیم چون رئیس بخش هستن، چون بعدشون بسم الله الرحمن الرحیم. در رابطه با اون سال اول که در مورد سختگیری متاسفانه بعضی وقتا بخاطر سوء استفاده که از این عکس‌ها میشه، احیانا طرف به خاطر منافع مالی یا مادی خودش می‌خواد سوء استفاده بکنه. ما ارائه خدمات دادیم، بعد طرف سوء استفاده کرده به اسم خودش ثبت و ضبط کرده و تو کتاب یا مثلا تو مقاله خودش آورده. که از این جهت که ما بعدم تا حالا ما سابقه نداشتیم که 64 قطعه عکس به کسی ارائه خدمات بشه. اولین بار هست که 64 قطعه عکس به شما ارائه خدمات شد با یک تشریفات و یک ویژگی خاصی هم که نهایت همکاری با شما انجام شد. کمتر عکاسای اصطلاحاً همکارای من این کار کردن، ولی من خودم یه آرشیو خیلی منظم و خوبی دارم. خب شما میدونستم که این آرشیو رو دارین و عرض کنم که موزه یا مرکز اسناد شده پیشنهاد بدن که شما اونا رو در اختیار اونا بذارین. ما چندین بار به این عکاسان قدیم مراجعه کردیم، متاسفانه هیچ گونه همکاری با ما نشد و قیمت‌های بسیار بالایی برای عکس‌های خودشون یا نگاتیو خودشون قرار دادن که چون امکان نبود باشون همکاری کنیم به خاطر همون دیگه ما ندادن. مثلا پول زیاد از ما درخواست کردن، به خاطر این امکانش نشد به عکساشون انتقال بدیم. شما میگید دنبال عکس رفتیم همکاری نکردن دیگه. مثلا آقای سعیا برای مجموعه عکس‌های خودش در حدود 100 میلیون از ما پول درخواست کردن که در امکان سازمان نبود این پول پرداخت کنه. تو چقدر امکانش بود؟ نهایتا ما خب گفتیم به صورت اسکن گرفته بشه، نهایتا 2 میلیون 3 میلیون مثلا ما یک تعداد از عکساش ما فلکی را احداث نموده بودند که تعداد زیادی از مردم در اینجا سکنا گزیده بودند، هم به وسیله امر معاش کرده باشند و همین که خدماتی را به مردم ارائه داده باشند. و این وضعیت باعث بود که بافت اصلی مشهد از این محل شکل گرفت. تعدادی از شهروندای کشور همجوار در مشهد برای سکنا گزیدن اینجا ماندگار شده و میتونم بگم که هنر عکاسی رو تقریبا روس‌ها به این شهر مقدس آوردن. اغلب عکاسایی که اول عکاسی در مشهد شروع کردن اغلب ترک بودن. تمام بچه‌های روسی بودن. پدر خودم اصلا بچه اونجایی، اشخاباد روسیه. یکی از چیزایی که مردم رو در اطراف حرم مطهر تجمیع و جمع نمود، آوردن اموات و مرده هاشون به صحنه برای دفن و تبرک. یکی دیگه از مسائلی که باعث شد که عکاسی در این اطراف رونق بگیرد به خاطری که آمده شده بیش از حد معمول زوار یا مجاور به این اطراف.
استوار نیاز داشت که به عنوان یادبود یا یادگار عکسایی از حوزه حفاظی حرم مطهر اختیار بکنه، تهیه بکنه. هر کسی که به مشهد میاد با گرفتن این نوع عکس‌ها ثابت میکنه که به مشهد رفته. یکی از دلایلش هم اینه که اون موقع وسایل حمل و نقل که اینطوری نبوده، مجبور بودن پیاده بیان یا با الاغ و کاروانایی که قاطر مثلا بیان و برن. چون دوست دارن امام رضا رو متجسم میخوان یک چیزی ببرن با خودشون که همیشه وقت نگاه کن یادشون بیفته. فقط عکس همچی کارو میتونه براشون انجام بده. لباس شاید فردا میتونه مدلشو بندازن دور. متجسم این عکسی که همیشه میمونه. مثل این کسی که میره مثلا فرض کنید دستمالش روی غبار ظریف میکشه و اینو با خودش به عنوان تبرک میبره. این عکس هم شکل اولیه اینطوری داشت، اینطوری بوده. یه خاصی درونی آدم هست که وقتی که پای به راهی میذاره، خب میخواد بگه من این راه رو رفتم، من این کار رو کردم، من اینجا بودم. عکاسی که دور که مرسوم بود این عکاسی زیارتی بیشتر عکاسی فوری بود. عکاسایی که غیر فوری که با فانوس عکس می‌گرفتن، عکسای خیلی چیزی می‌خواستن بگیرن می‌رفتن پشت بام حضرت فانوس دوربین فانوس می‌بردن اینجا با این فیلم‌های تخت شیشه‌ای که الان من دارم اینجا با اینا عکاسی می‌کردن. ببینیم این خود حرمه. بله. ببینید اون فرد رفته اونجا ایستاده کنار هم در حالت که داره دعا میکنه کنار گنبد. بعد این پایینم یه گده. ببینید این دقیقاً همون جاییه که من گفتم عکاسا میرفتن. یعنی موضوع خودشونو میبردن پشت به این چیز وای میستادن، به این کاشیکاری‌ها یا خود حرم یا گلدسته اینها، و در حالی که اونا رو تو بک‌گراند داشتن عکس میگرفتن. البته اونا که میگن یه مقدار دورتر بود. بعدن که یک مقدار حساس‌تر میشه فیلم ها، شیشه ها رو میتونن حساس‌تر کنن، میان داخل عکاسخونه وسایل نورپردازیشون مجهزتر میشه دیگه، احتیاج ندارن که از نور بیرون استفاده کنن. وقتی میاد داخل آتلیه اون شکل عوض میشه. اینجا احتیاج دارن که اونا رو یک جوری پرزنته کنن، ارائه کنن، اون فوند باشه. حالا برای اون فوند دنبال کسایی میگردن که این کار رو انجام میدن. حالا این کسایی کیان؟ نقاشان طبیعتا. بعد نزدیکترین نقاشا نقاشایی هستن که علمای عاشورایی رو میسازن. پدر بزرگم نقاش آستان قدس بودن، مبتکر پرده های حرم بارگاهی بودن. این پرده که الان شما ملاحظه می‌فرمایید مال 60 یا 61 سال پیشه. شاید پدر بزرگم روی این پرده 5-6 ماه زحمت کشیدن. بعد به این شکل شد که پدرم هم می‌خواست عکاسی یاد بگیره. می‌خواست عکاسی یاد بگیره. شخصی بود به نام
آقای محمدی، ایشون در شابدالعظیم عکاسی میکردن. اومده بودن مشهد عکاسی میکردن، دوربین فوری داشتن و دنبال یک نفر میگشتن که این پرده حرم بارگاه رو بکشه بیاره اینجا مثلا برای ایشون. بعد سوالی که میکنن پدر بزرگ من معرفی میکنن. پدر بزرگ منم معرفی میکنن. از اونجا که باز ایشون میدونستن که پدرم علاقه‌مند به عکاسی هستن، گفتن من یک پرده برات میکشم حدود 600 تومن در میاد. 600 تومن سال 60 سال پیش خیلی بود. بعد من پول ازت نمیگیرم به شرطی که این عکاسی رو یاد پسرم بدی. وقتی این قبول کرد این پرده رو کشیدن و بعد به پدرم این عکاسی رو یاد دادن و 1119 بود که پدرم شروع به عکاسی کردن و که منم دیگه متولد 25 ام، به اونطور که یادم میاد از 34 35 دیگه پیش پدرم بودم. عکساشم اینجا هست مشخصه. معمولا اینه که ظاهرهایی که شما برمیگردونی به شهرشون از عکاسخونه دور حرم و خیابون توقی عکس تهیه میکنن. آره عکس یادگاری حرم بارگاه. بله میگیرن. دیدی شما واقعا؟ بله همراه تو ماشینمون هست. آره دیگه هر ما بله 40 تا مسافر داریم حداقل 35 برو بیا مال شاگرد اینو بگیر بالا. یه عکس رو گرفتی شما؟ این عکس شاگردم. قبر امام هاشم سلطان دین رضا از جان ببوس و بردر این بارگاه باش. اینم امضای خودشونو. یک طواف مرقدش فرموده پیغمبر است. یعنی شما یک مرتبه به زیارت امام هاشم برین 7770 حج اکبر است. فرض کنید مثلا 1369 هجری قمری. قمری. حالا برو منظرش انتخاب کن. چه منظری از حرم؟ منظرش انتخاب کنید. از اونجا الان میام. کله دخترم میخواد اون بالا باشه. تمام. بله این تقریبا فرض کنید به این شکل جمع میشه. مثلا فرض کنید اینطوری روز چیزی میکردیم، شب هم اینا رو چیکار میکردیم؟ جمع میکردیم. اینم آینه بود که مشتری خودش رو درست میکرد اینجا. مثلا میگیم آقا تکان نخور، خانم تکان نخور، حاضر مثلا فرض کنیم 1 2 3 4 5 6 7 8 یه در دوربینی میبندیم. ایشون میتونه آزاد باشه. اینجایی که ما دیگه فیلم از تو کاش در میاریم میذاریم توی تشتک ظهور، چیکار میکنیم؟ فیلمش ظاهر میکنیم. آقا تکان نخور، خانم تکان نخور، حاضر 1 2 3 4 5 6 7 8 فقط شما حواستون به دوربین باشه، به جای دیگه نباشه. فقط دوربین رو نگاه کن. همون دست بده. دست بده مقدسشم. اینجا نگاه کن. اینجا نگاه کن. اما هم 1 2 اینایی که با فیلم 120 و با دوربین 120 عکس میگرفتن، 2 تا پروژکتور میذاشتن، یکی این طرف یکی این طرف، زوار رو میذاشتن، اینو بهش میگفتن برقی. اینا که باز بیرون کار میکردن، دوربین فلاش داشتن که عکساش اینجا هست، 10 15 تا عکاسی اینجا کار میکردن. اینا بهش میگن عکاسی آماتوری.
شما اسمتون چیه قربان؟ حسین ناصری. چند سال اینجا عکاسی میکنید؟ الان 30 سال دارم عکاسی میکنم. الان عکاسی سیار کجاست پاتوق؟ همینجا پاتوق شد نواب صفویه. فقط. یک راسته مشهد داشت توی ارگ که تمام عکاسی‌های مشهد اونجا بودن. اما متاسفانه برای ساختن بانک این چیز خراب شد. این قسمتی از هویت فرهنگی مشهد رو با این کار از بین بردن. چون هم خود این راسته قشنگ بود، 20 تا مغازه مونده بود توی ارگ بغل بانک ملی. راسته که گفتم راسته عکاسا اینجاست، نگاه کنید دقیقاً از اینجا بوده تا این لب تو خیابون همینجا دقیقاً سمت راست، همینجایی که الان دارن این هیولای صنعت رو پا میکنن. بعد از اون ساختمان که الان نوشته که هتل آپارتمانی که ارزم به حضور سرکار اونجا هست، اون قسمت اونجا ارزم به حضور سرکار که عکاسی پدر من اونجا. یه قدمی بزنیم تو اونجا. در خدمت. شاید یکی از بهترین خیابان‌های مشهد خیابان تهران و فلکه آب یا فلکه بیت المقدس هست. اینجا در همه روزه بیش از چندین میلیون نفر آدم در حال تردد و آماده شد می باشد که بله. کجا عکاسی استاد؟ جلوتره؟ اینا اینجا. این عکاسی طبقه بالا؟ بله. عکاسی آقای سیار؟ بله. یکی از اون کار قدیمی رو نگاه کنین میبینین یک چیدمان داره، بعد پرده یا فونی هست که خود این فون یک کار آرت، یک کار هنریه و باز نحوه نگرش اون نقاشی که اون کار رو انجام داده باز یک کار خاص هست. قالب این نقاشی ها رو شخص به خصوصی میکشیده یا؟ ببینید بعد از اینا یک سری از نقاش ها بودن که این کار رو انجام میدن. ما اسمی متاسفانه غیر از یکی دو تا نداریم ازشون، ولی بعداً باز یک سری بودن که اینها رو ترمیم میکردن یا یک جوری به اصطلاح میامدن روی اینا با رنگ‌های ترانسپارانت رنگ میذاشتن. این عکس سیاه‌سفید و عکس رنگی تبدیل میکردن. سبز و قرمز و زرد عکس گنبد بارگاه رو رنگ میکردیم. اگه یک دونه عکس اینجا هرمی بود، بعد همینا با تو قابای کارپستال میذاشتیم. قاب کارپستال بود، اندازه خود 9x12، یک بندم پشتش داشت. این عکس ما میگرفتیم، الان عکسش اینجا هست. بله. ببخشید. این 1 تومانی این عکسش رو میگرفتیم، 2000 قابش رو میفروختیم. نقاشای مشهدی هم مثل استاد تفقدی که الان خوشبختانه هنوز در قید حیاتن، نزدیک 100 سالشونه. آره، نقاشای پرده و ایشون چون خودشون روی مخمل کار میکردن و نقاش چی هستن، در واقع نقاش کلاسیک هستن، اولین کسایی بودن که ایشون و همتیان نامی روی عکس‌ها با رنگ‌های ترانسپارنت رنگ می‌ذاشتن. آقای تفقدی بهترین رنگکار میشه. 60 سال
اصلا ایشون اوایل خیلی کم عکاسی کرده ولی کار اصلیش عکسه. بزرگ بالاخره موفق شدیم که خدمت های تفقدی برسیم دیگه. هنوز نه تا برسیم اونجا. شرافش که هستیم. آره ولی چون اگه ابر و باد و فلک و فلان و اینا بگذارن ولی چون مسنن یک مقدار بعد وقتی آدم مسن میشه دیگه پا سن میذاره یک سری روابط چیزیش فرق میکنه، روابط اجتماعیش. بله مرسی. استاد تفقدی و خدمتتون رسیدیم. خدمتت مایه. اینو باز میشه بخوریم بعد هر کار می‌کنیم. بفرمایید آقای جوادزاده. هر کی میگه یک مسئله براش نمیدونم پیش دستی بشه. این دست ما یه پسر فلج داشتیم نمیدونم. اون بذار کنار بسته که بخور وا میشه. با ادب حرف بزن. آره اون بذار کنار. چشم. میخواد استاد میخواد صداتون ضبط کنه. من صحبت کردم با آقای شهری. خب هر چیزی وقتی داره. آفرین. او بستنیش بخور وا میشه. عکسای سیاسی رو که میگرفتن شما رنگ میکردین و آقای همتیان و اینا، درسته؟ نه اول این بوده، هیچ کی دیگه نبوده. اول اتفاقی ما بوده رنگ میکرد. بعد دیگه اونای دیگه آمدن. بعد همتیان و اینا آمدن بله. نمیفهمم. 50 سال من ما چیزی این صحبت خونه کنم که بفهمم. قبل از این خونه باشه بله. رنگ میدن. سعی کنید تو داریم این کار میکنید میدونم. خب بگیم بریم نم تبدیل کنم مدل نقاشی یکم. صدا بلند کن. زد و شهرستانی شد شهردار. در وا کرد گفت برو پشت میز من بشین فرمون بده. یعنی تو شهرداری. اگر یک کلمه دیگه میگفتم ممکن بود فوش خوار مادر بده. استاد از چیز یادتونه از بغل توی ارگ راسته که عکاسا بودن یادتونه؟ کی عکاسا بودن؟ عکاسایی که تو ارگ بودن. تو حرم؟ نه توی ارگ. تو ارگ. اومدم به زن ما گفتم چمدون معاذر کن تا برو. کار 20 روزه رو به 3 روز تموم کردم. در مورد عکاسی صحبت میکنی. عکاسی قدیم مشهد. از زن به آدم نزدیکتر نداریم. زنش به مرگش راضی شده. اگر کسی دیر می آمد یا کروات نداشت یا اصلاح نکرده بود میگفت ننت مرده یا بابات این چه وضعه؟ بعد میرفت پولش میگرفت. استاد یک سوال دارم. اون موقع نقاشا کیا بودن مشهد؟ گوش کن. نه میخوام اینم نقاشا کیا بودن مشهد همون موقع؟ نگامونرم. بعد یک روز با خودم گفتم تو چی جور ناظر مالی؟ دیدم پیش خدمت آمد گفت اسمش قاجار بود. گفت قاجار به شما کار داره. رنگم سفید شد. گفتم مایم رفتم تو زندان. میخوام ببینم کی رنگ میکرد عکس‌ها رو؟ اخبار چی؟ نه عکس‌ها رو کی رنگ میکرد اول تو مشهد؟ عکس‌ها رو ما رنگ میکردم. خب ها. اون موقع عکاسی نبود، عکس رنگی نبود. ما رنگ میکردم. استاد نقاشی کردین تازگی؟ ها؟ نقاشی کردین تازگی؟ نقاشی چی؟ نقاشی